با سلام و درود سال نو رو به یکایک شما عزیزان هموطنم شاد باش عرض میکنم. آرزوی سالی سرشار از نشاط و شادی و تندرستی و سرفرازی در پیکار زندگی دارم. سالی که گذشت کلیه ارتباطات من با شما قطع بود و شایعه در وطن نبودنم دهان به دهان میگشت، در حالی که من همچنان در تهران بودم و به ادامه کارهای هنری و آموزشی و تحقیقاتی مشغول بودم. افتخار من همیشه این بوده و هست از تبار مردمانی بودم که با وجدان بیدار و کنجکاوی ذاتی و هوش سرشار ارزش‌های سرزمینش رو پاسداری کرده و نگه داشته و از دم طوفان‌های ویرانگر تاریخ زبان و آداب و ملیت و آیینش رو با حماسه صبر و مقاومت نجات بخشیده و با همه گونه‌گونی زبان و آداب و رسوم و فرهنگ جغرافیایی باز با همدلی و در با همفهمی در کنارم برادرانه زیسته است و امیدوارم همیشه چنان باشه. همتون رو دوست دارم. پایدار و سرفراز و برقرار باشید. عیدتون مبارک.